در این وبینار می‌خوایم روی تنظیم هویت مالی کار کنیم. از هویت شروع می‌کنیم، به مهندسی محیط می‌رسیم، بعد وارد مرحله توجه میشیم و در پایان چند تله خیلی مهم رو باز می‌کنیم. تله‌هایی که باعث میشن آدم یاد بگیره اما دیگه جلو نره. یه نکته مهم، این وبینار به درخواست‌های مکرر شما و در ادامه کتاب صوتی ثروت ساخته شده. هدف اینه از دانستن به عمل برسیم، از آگاهی به رفتار برسیم و از شناخت الگوها به تغییر الگوها. و البته این فقط بخش اول مسیره. اگر تو هم علاقه‌مندی زندگیت رو روی پایه‌های محکم‌تر برای موفقیت و پیشرفت بنا کنی، با من همراه شو. مطمئن باش ضرر نمی‌کنی. تو مرحله اول میریم که روی هویت مالی کار کنیم. اما قبل از هر چیز یه چیزو باید بدونی. خیلی از آدم‌ها تمام توجهشون روی پوله، در حالی که اون چیزی که پول رو نگه می‌داره، زیاد یا نابودش می‌کنه، خود پول نیست، خود آدمه. حالا بذار یه چیزو روشن کنیم. وقتی میگم هویت مالی، منظور درآمد نیست. منظور مقدار پولی که توی حسابت هم نیست. حتی منظورمون موفقیت یا شکست امروزت نیست. هویت مالی یعنی الگویی که بارها و بارها توی زندگی تکرار میشه. یعنی وقتی یه فرصت جلوی پات قرار میگیره، چه واکنشی نشون میدی؟ وقتی پولی به دستت میرسه، چی کار میکنی؟ وقتی شکست میخوری، چه تصمیمی میگیری؟ وقتی همه چیز خوب پیش میره، چطور رفتار میکنی؟ اینو یادت باشه. خیلی وقتا مشکل اصلی کمبود پول نیست. مشکل اینه که آدم با همون الگویی داره زندگی میکنه که 5 سال پیش زندگی میکرده. و تا وقتی اون الگو تغییر نکنه، نتیجه ها هم معمولاً تغییر بزرگی نمیکنن. یه مثال ساده بزنم. فرض کن 2 نفر رو در نظر بگیریم. هر دو امروز 10,000 یورو پول دارن. بیشتر آدم ها اینجا فکر میکنن این 2 نفر وضعیت یکسانی دارن، در حالی که اصلاً اینطور نیست. ممکنه یکی از اونها اگر فردا همه اون پول رو از دست بده، دوباره بتونه از اول بسازه. اما نفر دوم نه. چرا؟ چون چیزی که اون 10,000 یورو رو ساخته خود پول نبوده. یه مجموعه از تصمیمات بوده. یه مجموعه از عادتها بوده. یه مجموعه از نگاه‌ها و انتخاب‌ها بوده. و این دقیقاً همون چیزیه که بهش میگیم هویت مالی. بیشتر آدم‌ها فکر میکنن هویتشون رو انتخاب کردن. اما اگر دقیق نگاه کنی، بخش بزرگی از این هویت سالها قبل ساخته شده. از اولین حرفایی که درباره پول شنیدن، از اولین تجربه‌هایی که داشتن، از رفتار خانواده، از محیط، از شکست‌ها، از موفقیت‌ها و حتی از چیزهایی که 1000 بار شنیدن و هیچ وقت دربارشون فکر نکردن. مثلا یه نفر از کودکی مدام شنیده پول درآوردن خیلی سخته. یه نفر دیگه شنیده اگر چیزی یاد بگیری همیشه میتونی دوباره از اول بسازی. سالها بعد ممکنه هر 2 نفر این جمله ها رو فراموش کرده باشن، اما اثرشون باقی مونده. چون مغز فقط اطلاعات جمع نمیکنه. مغز از اطلاعات هویت میسازه. و اینجا میرسیم به یکی از مهمترین بخش‌های کل این وبینار. مغز بیشتر از این که دنبال حقیقت باشه، دنبال هماهنگیه. اگر به این نتیجه برسه که من آدم موفقی نیستم، شروع میکنه دنبال مدرک بگرده. اگر به این نتیجه برسه که من هیچ وقت نمیتونم پول رو نگه دارم، باز هم دنبال مدرک میگرده. اگر به این نتیجه برسه که من همیشه دیر به نتیجه میرسم، برای اون هم مدرک پیدا میکنه. و نکته عجیب اینجاست. اغلب این کار رو بدون اینکه متوجه بشی انجام میده. فرض کن 2 نفر وارد یک جلسه میشن. هر دو یک حرف رو میشنون. هر دو یک فرصت رو میبینن. اما یکی از اون جلسه بیرون میاد و میگه دیدی باز هم معلوم شد این کارها به درد نمیخوره. و نفر دوم میگه یه نکته جالب توی حرفاش بود. باید بیشتر بررسیش کنم. جلسه یکی بوده. حرفها یکی بوده. اما چیزی که هر کدوم دیدن با هم فرق داشته. چرا؟ چون مغز هر کدوم دنبال چیزی بوده که از قبل بهش باور داشته. اینو یادت باشه. بیشتر آدم‌ها با چشم‌هاشون زندگی رو نمی‌بینن. با باورهاشون می‌بینن. و این دقیقاً همون جاییه که هویت مالی وارد بازی میشه. چون هویت مالی فقط تعیین نمی‌کنه که امروز چه فکری درباره پول داری.
تعیین میکنه به چی توجه کنی، به چی بی توجه بمونی، چه فرصتی رو ببینی و از کنار چه فرصتی بی تفاوت رد بشی. حالا شاید بگی پس یعنی همه چیز از قبل تعیین شده؟ یعنی اگر این هویت سالها پیش ساخته شده دیگه کاری از دست من بر نمیاد؟ نه، اتفاقاً خبر خوب همینجاست. هویت ساخته شده و هر چیزی که یه بار ساخته شده باشه میتونه دوباره ساخته بشه. اما قبل از اینکه بخوای چیزی رو تغییر بدی باید اول ببینیش. باید بفهمی الان دقیقاً با چه الگویی داری زندگی میکنی. خیلی وقتا آدم‌ها میخوان درآمدشون رو تغییر بدن، در حالی که هنوز الگوی تصمیم گیریشون همون الگوی 5 سال پیشه. میخوان نتیجه های جدید بگیرن، اما هنوز با همون نگاه قدیمی دارن به زندگی نگاه میکنن. و اینجاست که بیشتر تلاش ها بی نتیجه میمونه، چون از هویت قدیمی نتیجه جدید بیرون نمیاد. در این مرحله قرار نیست چیزی رو تغییر بدیم. نمیخوایم با خودمون بجنگیم. قرار نیست خودمون رو قانع کنیم که خیلی متفاوت شدیم. فعلا فقط میخوایم یک کار انجام بدیم. میخوایم هویت مالی فعلیمون رو مشاهده کنیم. شفاف، بدون قضاوت، بدون سانسور و بدون بهانه. حالا شاید بپرسی اگر این هویت سالهاست داره زندگی منو هدایت میکنه، از کجا بفهمم اصلاً چه هویتی دارم؟ خیلی ساده، به تجربهات نگاه کن. چون اونا دروغ نمیگن. ما میتونیم با خودمون حرفای قشنگی بزنیم، نیتهای خوبی داشته باشیم، ممکنه آرزوهای بزرگی داشته باشیم، اما اون چیزی که هر روز در زندگی ما تکرار میشه همون هویت واقعی ماست. اگر کسی سالهاست میگه میخوام پس‌انداز کنم اما هر ماه پولش ناپدید میشه، مشکل اصلی پول نیست. یه الگو پشت اون رفتار وجود داره. اگر کسی سالها میگه میخوام کسب و کار خودم رو راه بندازم اما هر بار درست قبل از شروع عقب میکشه، باز هم مشکل اطلاعات نیست. یه الگو پشت اون تصمیم وجود داره. اینو یادت باشه، هویت خودش رو در تصمیم‌های تکرار شونده نشون میده، نه در آرزوها. برای همین اگر میخوای هویت مالیت رو بشناسی، به حرفات نگاه نکن، به تصمیمات نگاه کن. به چیزهایی نگاه کن که در 1 سال گذشته بارها تکرار شدن. همونها دارن داستان واقعی رو تعریف میکنن. خیلی وقتا آدم‌ها از دیدن این بخش فرار میکنن، چون دوست دارن خودشون رو با نیت‌هاشون قضاوت کنن. اما زندگی ما رو با رفتارها قضاوت میکنه و این دقیقاً همون نقطه‌ایه که تغییر ازش شروع میشه. نه وقتی که انگیزه پیدا میکنی، نه وقتی که هیجان زده میشی، نه وقتی که یه ویدیوی جدید میبینی. تغییر از لحظه‌ای شروع میشه که الگوی تکراری خودتو میبینی. حالا سوال بعدی اینه، این الگوها از کجا اومدن؟ چرا 2 نفر میتونن در یک شهر زندگی کنن اما نگاهشون به پول، فرصت و موفقیت کاملا متفاوت باشه؟ برای جواب این سوال باید چند سال به عقب برگردیم. به زمانی که هنوز هیچ تصمیم مالی مهمی نگرفته بودی، اما مغزت داشت بی صدا برنامه ریزی می شد. جالبه بدونی خیلی از باورهایی که امروز درباره پول داری اصلاً مال خودت نیست. خودت نساختیشون. خودت انتخابشون نکردی. اونها رو شنیدی، دیدی، تجربه کردی و کم کم پذیرفتی. شاید بارها شنیدی پول آدم رو عوض میکنه، یا آدمهای پولدار خوشبخت نیستن، یا پول در آوردن خیلی سخته، یا باید جون بکنی تا به جایی برسی. حالا مسئله این نیست که این جمله ها درستن یا غلط. مسئله اینه که مغز کودک نمیشینه درباره‌شون تحقیق کنه، مقایسه کنه، بررسی کنه. اونها رو جذب میکنه و کم کم ازشون تصویری درباره دنیا میسازه. مغز در سالهای اول زندگی بیشتر از این که تحلیل کنه، برنامه ریزی میشه. برای همین گاهی 2 نفر وارد یک فرصت تقریباً مشابه میشن، اما واکنش‌های کاملاً متفاوتی نشون میدن. یکی جلو میره، یکی عقب میکشه. یکی کنجکاو میشه، یکی میترسه. یکی دنبال راه حل میگرده، یکی دنبال دلیل. و اغلب اوقات هیچ کدومشون نمیدونن چرا. فقط احساس میکنن این تصمیم درسته، در حالی که پشت اون احساس سالها برنامه ریزی پنهان قرار گرفته.
اگر این برنامه‌ریزی سالها قبل اتفاق افتاده، پس چرا بعضی آدم‌ها موفق میشن ازش عبور کنن؟ چرا بعضی‌ها از خانواده‌ای میان که هیچ سابقه مالی خاصی نداشته، اما خودشون مسیر متفاوتی میسازن؟ چرا بعضی‌ها بعد از چند شکست دوباره بلند میشن؟ چون یه اتفاق مهم میفته. یه روز متوجه میشن که هر فکر حقیقت نیست. هر باور واقعیت نیست. و هر چیزی که سالها تکرار شده لزوماً درست نیست. و این لحظه نقطه شروع تغییره. لحظه‌ای که آدم بین خودش و برنامه‌هایی که سالها در ذهنش اجرا شده فاصله می‌بینه. تا قبل از اون فرد فکر می‌کنه خودش داره انتخاب می‌کنه. اما بعد از اون کم کم متوجه میشه بعضی از انتخاب‌هاش در واقع تکرار همون الگوهای قدیمیه. همون ترس‌های قدیمی، همون باورهای قدیمی، همون داستان‌های قدیمی. و اینجا میرسیم به اولین قدم واقعی تغییر. نه تغییر درآمد، نه تغییر شغل، نه تغییر حساب بانکی. تغییر آگاهی. این که بتونی الگو رو ببینی. وقتی الگو دیده بشه، قدرتش کمتر میشه. وقتی دیده نشه، سالها زندگی رو هدایت میکنه. اینجا یه سوال مهم پیش میاد. این الگوها خودشون رو کجا نشون میدن؟ از کجا بفهمیم هنوز دارن روی تصمیم‌های ما اثر میذارن؟ پاسخ خیلی ساده است. چون اغلب اوقات این الگوها خودشون رو در جاهایی نشون میدن که کمتر از همه بهشون توجه میکنیم. در تصمیم‌های روزمره، در لحظه‌هایی که باید اقدام کنیم، در لحظه‌هایی که باید ریسک کنیم، در لحظه‌هایی که باید انتخاب کنیم. و دقیقاً همینجا میشه رد پای اون برنامه‌ریزی‌های قدیمی رو دید. و باز یه سوال دیگه بالا میاد. اگر این الگوها سالها قبل ساخته شدن، پس چرا بعضی آدم‌ها میتونن زندگیشون رو عوض کنن؟ چرا بعضی‌ها از یه نقطه کاملاً معمولی شروع میکنن، اما چند سال بعد انگار آدم دیگه‌ای شدن؟ جوابش از چیزی که فکر میکنی ساده تره. چون مغزت به گذشته وفادار نیست. به چیزی وفاداره که بیشتر تکرار میشه. اینو یادت باشه. مغز هیچ تعهدی نداره که تو همون آدم 10 سال پیش باقی بمونی. اگر اینطور بود، هیچ آدمی رشد نمی‌کرد. هیچ مهارتی یاد گرفته نمی‌شد. هیچ زندگی تغییر نمی‌کرد. مشکل این نیست که مغز تغییر نمی‌کنه. مشکل اینه که بیشتر آدم‌ها همون پیام‌های قدیمی رو هر روز دوباره تکرار می‌کنن. همون حرف‌ها، همون ترس‌ها، همون نتیجه‌گیری‌ها، همون داستان‌ها. دقت کردی بعضی آدم‌ها سال‌هاست یه جمله رو تکرار می‌کنن؟ من توی مسائل مالی شانس ندارم. من هیچ وقت نمیتونم پول رو نگه دارم. من برای این کار ساخته نشدم. من از این آدما نیستم. و بعد از چند سال همون چیزی میشن که بارها درباره خودشون گفتن. چون مغز شروع کرده خودش رو با اون تصویر هماهنگ کنه. حالا بذار یه چیز جالبتر بهت بگم. خیلی وقتها بزرگترین مانع مالی آدم‌ها کمبود اطلاعات نیست. کمبود سرمایه هم نیست. حتی کمبود فرصت هم نیست. بزرگترین مانع اینه که هنوز خودشون رو آدمی نمیبینن که بتونه از اون فرصت استفاده کنه. برای همین 2 نفر ممکنه دقیقاً یک آموزش رو ببینن. یکی همون شب شروع میکنه، یکی میگه بذار بیشتر فکر کنم. یکی میگه بذار بیشتر تحقیق کنم. یکی میگه بذار یه زمان بهتر پیدا کنم. و گاهی اون زمان بهتر هیچ وقت از راه نمیرسه. چون مسئله زمان نبوده، مسئله هویت بوده. هویت آروم و بی صدا از پشت صحنه تصمیم میگیره و بعد ذهن برای اون تصمیم دلیل پیدا میکنه. برای همین قبل از اینکه سراغ پول بری، قبل از اینکه سراغ سرمایه گذاری بری، قبل از اینکه سراغ درآمد بیشتر بری، باید یه سوال مهم از خودت بپرسی. من واقعاً خودم رو چه کسی میبینم؟ آدمی که منتظر شرایط بهتره یا آدمی که شرایط رو بهتر میکنه؟ آدمی که دنبال دلیل میگرده یا آدمی که دنبال راه میگرده؟ چون از همین نقطه مسیر 2 نفر از هم جدا میشه. و جالبه بدونی اغلب این جدایی نه با پول شروع میشه، نه با شغل، نه با مدرک. با یک تصویر شروع میشه. تصویری که آدم از خودش داره. حالا یه سوال پیش میاد. اگر هویت اینقدر روی زندگی ما اثر میذاره، پس چرا بیشتر آدم ها متوجهش نمیشن؟ چون هویت مثل عینکه.
وقتی عینک روی چشمت باشه، خود عینک رو نمیبینی. دنیا رو از پشت اون میبینی. هویت هم همینطوره. تو هر روز از پشت هویتت به زندگی نگاه میکنی. به پول نگاه میکنی. به فرصتها نگاه میکنی. به آینده نگاه میکنی. برای همین خیلی وقتها آدم فکر میکنه من دارم واقعیت رو میبینم، در حالی که داره تفسیر خودش از واقعیت رو میبینه. این تفاوت خیلی مهمه، چون از همین جا دو نفر میتونن به دو نتیجه کاملا متفاوت برسن. یه نفر وارد یک بازار جدید میشه و میگه اینجا فرصتهای زیادی وجود داره. یه نفر دیگه وارد همون بازار میشه و میگه اینجا رقابت خیلی زیاده. یه نفر میگه باید یاد بگیرم. یه نفر میگه برای من دیر شده. و جالبه بدونی هر دو نفر هم فکر میکنن دارن واقعیت رو توصیف میکنن، اما واقعیت اینه که هر کدوم دارن بخشی از واقعیت رو میبینن، اون بخشی که با هویتشون هماهنگه. برای همین آدمهای موفق یه ویژگی مشترک دارن که کمتر دربارش حرف زده میشه. اونها فقط مهارت جدید یاد نمیگیرن، فقط درآمدشون رو زیاد نمیکنن، فقط ارتباطاتشون رو گسترش نمیدن. اونها یاد میگیرن جور دیگه‌ای به خودشون نگاه کنن و وقتی تصویر درونیشون عوض میشه، کم کم تصمیم‌هاشون عوض میشه. تصمیم‌ها که عوض میشن، رفتارها عوض میشن. رفتارها که عوض میشن، نتیجه‌ها عوض میشن. اما بیشتر مردم دقیقاً برعکس عمل میکنن. اول دنبال نتیجه میگردن، بعد اگر نتیجه نگرفتن ناامید میشن، در حالی که نتیجه آخر زنجیر است. و تا وقتی ابتدای زنجیره تغییر نکنه، آخر زنجیره هم تغییر بزرگی نمیکنه. حالا یه سوال دیگه، اگر قرار باشه فقط یک نشونه برای تشخیص هویت مالی خودت پیدا کنی، باید به کجا نگاه کنی؟ به چیزی که بیشتر از همه ازش دفاع میکنی. دقت کن، وقتی آدم از یک باور مطمئن باشه، دربارش توضیح میده. اما وقتی یک باور تبدیل به بخشی از هویتش بشه، ازش دفاع میکنه. برای همین بعضی آدم‌ها حاضرن ساعتها از محدودیت‌هاشون دفاع کنن، از بدشانسیشون دفاع کنن، از ترس‌هاشون دفاع کنن، از دلایلشون دفاع کنن و بدون اینکه متوجه باشن همون دیوارهایی رو محکم‌تر می‌کنن که سال‌هاست دور خودشون ساختن. و اینجاست که شناخت ما از هویت کم کم به مهمترین نقطه خودش نزدیک میشه. چون تا اینجا فهمیدیم هویت مالی وجود داره. فهمیدیم چطور ساخته میشه. فهمیدیم چطور خودش رو حفظ میکنه. حالا وقتشه یه سوال مهمتر بپرسیم. اگر بخوایم این هویت رو تغییر بدیم، اولین قدم واقعی چیه؟ حالا میرسیم به جایی که فرق آدم‌ها از هم روشن میشه. خیلی‌ها تا اینجا سر تکون میدن و میگن درسته، من بعضی از این الگوها رو توی خودم میبینم. ولی واقعیت اینه که دیدن الگو پایان کار نیست، تازه شروعه. چون اگه فقط شناخت کافی بود، هیچ آدمی اضافه وزن نداشت. هیچ آدمی سیگار نمی‌کشید. هیچ آدمی کارهای مهم زندگیش رو عقب نمی‌انداخت. ما خیلی از چیزها رو میدونیم، ولی مشکل اینجاست که بهشون عمل نمی‌کنیم. برای همین اولین قدم تغییر هویت مالی یاد گرفتن بیشتر نیست. قدم اول مشاهده خودته. شاید ساده به نظر بیاد، اما بیشتر آدم‌ها این کارو نمی‌کنن. یعنی خوششون نمیاد. ولی اگه جدی میخوای واقعیتت رو تغییر بدی، از همین فردا صبح یه هفته فقط یه کار انجام بده. تصمیم‌های مالی خودتو زیر نظر بگیر. نه برای اینکه تغییرشون بدی یا اینکه قضاوتشون کنی. فقط ببینشون. هر بار که پولی خرج میکنی، از خودت بپرس الان چرا این کارو کردم؟ به خاطر نیاز، عادت، هیجان، ترس، فشار اطرافیان یا یه تصمیم آگاهانه؟ و اینجا نکته مهمیه که اغلب آدم‌ها ازش رد میشن. تو قرار نیست جواب درست پیدا کنی. قرار نیست از خودت نمره بگیری. فقط این باعث میشه که شروع کنی به دیدن. چون چیزی که دیده بشه دیگه نمیتونه مثل قبل مخفی بمونه. و چیزی که مخفی نمونه کم کم قدرتش رو روی تو از دست میده. حالا قدم دوم. هر شب فقط 2 دقیقه وقت بذار. 2 دقیقه، نه بیشتر. و از خودت بپرس امروز کدوم تصمیم من هویت فعلیم رو قوی تر کرد؟ و کدوم تصمیم من به آدمی نزدیک تر بود که دوست دارم در آینده بشم؟ دقت کن. نپرس چقدر پول در آوردم. نپرس چقدر موفق بودم. نپرس چقدر جلو رفتم. اینها سوالهای مرحله بعدن.
فعلا فقط داریم هویت رو میبینیم. چون قبل از ساختن هر ساختمونی باید نقشه زمین رو بشناسی. قبل از حرکت باید بدونی الان کجا ایستادی. و جالبه بدونی خیلی ها از همینجا اولین تغییرات رو تجربه میکنن. چون برای اولین بار خودشون رو مثل شخص دوم در حال انجام دادن کارهاشون میبینن. و این آغاز آگاهیه. آگاهی که در فصلهای بعدی این وبینار تبدیل به تصمیم‌های جدید میشه. و تصمیم‌های جدید کم کم هویت جدیدی میسازن. اما اینجا یه اشتباه وجود داره که خیلی از آدم‌ها مرتکبش میشن. به محض اینکه یه الگو رو میبینن میخوان همون روز عوضش کنن و معمولاً هم شکست میخورن. چون سالها طول کشیده تا اون الگو ساخته بشه. قرار نیست در یک بعد از ظهر ناپدید بشه. اینو یادت باشه. هویت با یک تصمیم ساخته نمیشه. با تکرار ساخته میشه. و دقیقاً به همین دلیل با تکرار هم تغییر میکنه. بذار یه مثال بزنم. فرض کن کسی سالهاست خودش رو آدم منظمی نمیبینه. هر بار هم که میخواد نظم بیشتری وارد زندگیش کنه، بعد از چند روز رها میکنه. حالا اگر فردا صبح بیدار بشه و به خودش بگه از امروز من آدم کاملا منظمی هستم، مغزش احتمالاً خیلی زود اعتراض میکنه. چون صدها مدرک علیه این حرف توی حافظش داره. اما اگر به خودش ثابت کنه که امروز فقط یک کار کوچیک رو تا آخر انجام داده، فردا هم یک کار کوچیک دیگه و هفته بعد هم همینطور، کم کم مغز شروع میکنه به جمع کردن مدرک جدید. و این دقیقاً همون چیزیه که هویت رو جابجا میکنه. نه شعار، نه هیجان، نه انگیزه چند ساعته. مدرک. مغز به حرفها کمتر از شواهد اهمیت میده. برای همین اگر میخوای هویت مالیت تغییر کنه، باید برای مغزت مدرک جدید بسازی. ولی مدرک جدید چه شکلیه؟ آیا باید یه شرکت بزرگ راه بندازی؟ آیا باید درآمدت 2 برابر بشه؟ آیا باید یک سرمایه گذاری عظیم انجام بدی؟ نه، اتفاقاً اینجا بیشتر آدم‌ها اشتباه میکنن. چون مغز از تغییر نمیترسه. بیشتر از تغییرات بزرگی میترسه که هیچ پشتوانه‌ای ندارن. اما با قدم‌های کوچیک و تکرار شونده مشکلی نداره. برای همین اگر امروز کسی همیشه پولش رو بی هدف خرج میکنه، لازم نیست از فردا تبدیل به یک نابغه مالی بشه. فقط باید یک مدرک جدید بسازه، یک تصمیم جدید، یک رفتار جدید، یک انتخاب جدید. و وقتی این مدرک ها روی هم جمع میشن، یه اتفاق جالب میفته. کم کم آدم به خودش نگاه میکنه و میگه شاید من اون آدمی نیستم که فکر میکردم. شاید من میتونم بیشتر از این رشد کنم. شاید من میتونم تصمیم‌های بهتری بگیرم. و درست در همین نقطه هویت جدید شروع به شکل گرفتن میکنه. نه زمانی که دنیا تو رو باور کنه، نه زمانی که اطرافیان تو رو باور کنن. مغزت شروع میکنه به دیدن شواهد جدید. و این ما رو به یکی از مهمترین سوالهای این وبینار میرسونه. اگر قرار مدرک جدید بسازیم، چرا بعضی آدم‌ها با وجود تلاش زیاد باز هم مدرک‌های قدیمی رو تکرار میکنن؟ چرا بعضی‌ها سالها حرکت میکنن اما دوباره به همون نقطه قبلی برمیگردن؟ جواب این سوال از چیزی که فکر میکنی مهمتره. چون خیلی از آدم‌ها واقعاً تلاش میکنن. کتاب میخونن، آموزش میبینن، یادداشت برمیدارن، برنامه میریزن. اما چند ماه بعد دوباره خودشون رو تقریباً همون جایی پیدا میکنن که قبلاً بودن. چرا؟ چون دارن رفتار رو تغییر میدن، اما محیط رو همونطور نگه میدارن. و این دقیقاً جاییه که بیشتر آدم‌ها قدرت محیط رو دست کم میگیرن. اینو یادت باشه. هویت و محیط دائما روی هم اثر میذارن. اگر هر روز در یک محیط مشخص زندگی کنی، اون محیط کم کم طرز فکر، تصمیم‌ها و رفتارهای تو رو شکل میده. و اگر یک رفتار جدید رو شروع کنی، اون رفتار هم کم کم محیط اطرافت رو تغییر میده. برای همین تغییر واقعی تقریباً هیچ وقت فقط از درون شروع نمیشه و تقریباً هیچ وقت هم فقط از بیرون شروع نمیشه. هر دو با هم حرکت میکنن. فرض کن کسی تصمیم گرفته مطالعه کنه، اما تمام شب رو بین شبکه‌های اجتماعی، پیام‌ها و حواس‌پرتی‌های مختلف میگذرونه. هر روز تصمیم میگیره، هر روز انگیزه داره، هر روز هم شکست میخوره. مشکل اراده نیست، مشکل محیطه. محیط هر روز داره رفتار قبلی رو تقویت میکنه. و این فقط درباره مطالعه نیست. درباره پول هم همینه. درباره رشد هم همینه. درباره تصمیم گیری هم همینه. برای همین قبل از اینکه وارد مرحله بعد بشیم، میخوام یه چیزو ازت بخوام.
به جای اینکه فقط خودت رو بررسی کنی، یه نگاه هم به اطرافت بنداز. واقعاً اطرافت رو، میز کارت، موبایلت، صفحه هایی که هر روز دنبال میکنی، حرف هایی که هر روز میشنوی، آدم هایی که بیشتر وقتت رو باهاشون میگذرونی. چون خیلی وقتها چیزی که زندگی ما رو شکل میده افکار بزرگ نیست، چیزهای کوچیکیه که هر روز تکرار میشن. و این دقیقاً همون نقطه‌ایه که وارد مرحله دوم وبینار میشیم. مرحله‌ای که خیلی از آدم‌ها اصلاً متوجه قدرتش نیستن. مرحله مهندسی محیط. چون وقتی هویت رو شناختی، نوبت اینه که ببینی محیط اطرافت داره از اون هویت حمایت میکنه یا هر روز داره تو رو به نسخه قدیمی خودت برمیگردونه. حالا میرسیم به مرحله دوم. مرحله‌ای که بیشتر آدم‌ها قدرتش رو دست کم میگیرن. محیط. و قبل از اینکه ادامه بدیم، یه چیزو باید بدونی. خیلی از رفتارهایی که فکر میکنی انتخاب آگاهانه‌ای تو هستن، در واقع پاسخ تو به محیط اطرافتن. بذار یه مثال ساده بزنم. فرض کن روی میزت یه ظرف پر از شکلات باشه. هر روز از کنارش رد بشی. هر روز ببینیش. هر روز در دسترس باشه. بعد از یک هفته احتمالاً فکر میکنی اراده ضعیفی داری. در حالی که شاید مشکل اصلاً اراده نبوده. مشکل این بوده که محیط هر روز یک تصمیم رو جلوی چشم تو گذاشته. و این فقط درباره شکلات نیست. درباره پول هم همینه. درباره یادگیری هم همینه. درباره موفقیت هم همینه. بیشتر آدم‌ها سعی می‌کنن خودشون رو تغییر بدن، در حالی که هر روز در محیطی زندگی می‌کنن که رفتارهای قدیمی رو تقویت می‌کنه. حالا یه سوال. اگر هر روز صبح بیدار بشی و اولین چیزی که ببینی اخبار ناامید کننده باشه، اگر اولین چیزی که ببینی شبکه‌های اجتماعی باشه، اگر اولین چیزی که بشنوی شکایت، ترس و نگرانی باشه، فکر میکنی این محیط داره چه هویتی رو تغذیه میکنه؟ اینو یادت باشه. محیط فقط اتاق و میز کار نیست. محیط یعنی هر چیزی که هر روز باهاش تماس داری. آدم‌ها، اخبار، ویدیوها، پیام‌ها، موبایل، شبکه‌های اجتماعی، حتی گفتگوهایی که هر روز تکرار میشن. و جالبه بدونی خیلی وقتها محیط قبل از اینکه تو تصمیم بگیری به جای تو تصمیم گرفته. برای همین بعضی آدم‌ها سالها میگن وقت ندارم، اما اگر دقیق نگاه کنی میبینی وقتشون رو محیطشون بلعیده. اعلان‌ها، حواس‌پرتی‌ها، محتواهای بی‌پایان و ده‌ها چیز کوچیک که هر کدوم فقط چند دقیقه از روز رو میگیرن، اما وقتی کنار هم قرار میگیرن جهت زندگی رو عوض میکنن. اینجاست که باید یه حقیقت مهم رو ببینی. بیشتر آدم‌ها فکر میکنن اول تصمیم میگیرن، بعد عمل میکنن. اما تحقیقات رفتاری چیز دیگه ای نشون میده. خیلی وقتها اول محیط روی ما اثر میذاره، بعد ما اسم اون اثر رو تصمیم شخصی میذاریم. برای همین اگر واقعاً میخوای هویت جدیدی بسازی، فقط روی خودت کار نکن، به محیطت هم نگاه کن. چون محیط مثل یک باد دائمیه. اگر در جهت حرکتت باشه، کار رو 1000 بار راحت تر میکنه. و اگر در جهت مخالف حرکت کنه، هر روز بخشی از انرژی تو رو میگیره. و حالا میرسیم به مهمترین سؤال این بخش. اگر محیط انقدر قدرتمنده، چطور باید اون رو به نفع خودمون طراحی کنیم؟ جواب این سوال شاید یکی از کاربردی ترین چیزهاییه که امروز یاد میگیری. چون بیشتر آدم‌ها وقتی کلمه محیط رو میشنون، فقط به اتاق یا محل زندگیشون فکر میکنن. در حالی که محیط چند لایه داره و تا وقتی این لایه ها رو نبینی، نمیتونی اونها رو تغییر بدی. لایه اول محیط فیزیکیه. چیزهایی که هر روز جلوی چشمته. میز کارت، اتاقت، لپتاپت، فایل‌هات، دفتر یادداشتت و هر چیزی که هر روز باهاش سر و کار داری. هر چیزی که در معرض دید قرار داره احتمال انجام شدنش بیشتره و هر چیزی که از دید خارج بشه کم کم از ذهن هم خارج میشه. برای همین خیلی وقتها مشکل این نیست که آدم هدف نداره. مشکل اینه که هیچ چیزی در محیطش وجود نداره که هر روز اون هدف رو بهش یادآوری کنه. یه سوال، اگر همین الان وارد اتاق یک نفر بشی، آیا میتونی حدس بزنی مهمترین اولویت‌های زندگیش چیه؟ خیلی وقتها بله، چون محیط داره داستان زندگی آدم رو تعریف میکنه. برای همین اولین قانون مهندسی محیط اینه: چیزهایی که مهمن رو جلوی چشم بیار و چیزهایی که مزاحمن رو از جلوی چشم بردار.
به همین سادگی. همین قانون ساده زندگی خیلی از آدم‌ها رو تغییر داده، فقط با طراحی بهتر محیط. اما محیط فیزیکی فقط بخش کوچیکی از ماجراست. لایه دوم از اون هم قدرتمندتره. محیط دیجیتال. همون جایی که خیلی از ما روزی چند ساعت از عمرمون رو میگذرونیم. بذار یه چیز رو روشن کنم. موبایل فقط یه ابزار نیست. موبایل یه محیط کامله، با آدم‌ها، با پیام‌ها، با محتواها، با صداها، با تصاویر و با صدها پیامی که هر روز وارد ذهنت میشن. حالا یه لحظه فکر کن. اگر کسی هر روز چند ساعت محتوای ترس، ناامیدی و عصبانیت مصرف کنه، فکر می‌کنی بعد از چند ماه چه تصویری از دنیا توی ذهنش ساخته میشه؟ و برعکس، اگر کسی هر روز با ایده‌های جدید، آموزش، رشد و فرصت‌ها در ارتباط باشه، چه تصویری از دنیا میسازه؟ اینو یادت باشه. مغز بین چیزی که دائما میبینه و چیزی که واقعیت مطلقه فرق زیادی قائل نمیشه. چیزی که بیشتر تکرار میشه واقعی تر به نظر میرسه. برای همین یکی از مهمترین سوالهای این وبینار اینه: واقعاً چه چیزهایی هر روز وارد ذهنت میشن؟ چه چیزهایی داری میبینی؟ چه چیزهایی داری میشنوی؟ چه چیزهایی داری دنبال میکنی؟ چون همونها دارن آینده ذهنی تو رو میسازن. اما هنوز به قوی ترین لایه محیط نرسیدیم. لایه‌ای که میتونه سرعت رشد تو رو چند برابر کنه یا سالها متوقفت نگه داره. محیط اجتماعی. یعنی آدم‌هایی که بیشترین وقتت رو باهاشون میگذرونی. اما مهمه این رو روشن کنم. من نمیگم اگر اطرافت آدم‌های موفق وجود نداره، تو هم حتما موفق نمیشی. من نمیگم اگر خانواده یا دوستانت شرایط خوبی ندارن، راهی برای رشد تو وجود نداره. اما یه چیزو مهمه بدونی. طرز فکر مصریه. نگاه اطرافیانت به زندگی مصریه. انتظارات آدم‌های اطرافت از آینده مصریه. و حتی سطح انرژی آدم‌ها هم مصریه. تا حالا برات پیش اومده بعد از صحبت با یه نفر احساس کنی انرژی بیشتری داری، ایده‌های بیشتری داری، امید بیشتری داری؟ و برعکس، بعد از صحبت با یه نفر احساس کنی بیرمقی، زندگی سخته، دنیا تاریک‌تر شده و هیچ راهی وجود نداره؟ این تصادفی نیست. ما دائما از محیط اجتماعی خودمون تأثیر میگیریم، اغلب حتی بدون اینکه متوجه بشیم. برای همین یکی از مهمترین سوالهایی که باید از خودت بپرسی اینه: آدم‌هایی که بیشتر از همه باهاشون در ارتباطم، بیشتر منو به جلو هل میدن یا به عقب؟ بیشتر دنبال راه میگردن یا دنبال دلیل؟ بیشتر دنبال یاد گرفتنن یا دنبال شکایت؟ بیشتر دنبال ساختنن یا دنبال سرزنش کردن؟ چون دیر یا زود ما شبیه همون گفتگوهایی میشیم که هر روز تکرار میکنیم. اما یه نکته مهم اینجا وجود داره. شاید فکر میکنی باید همه آدم‌های زندگیت رو حذف کنی، ولی نه، قرار نیست چنین کاری بکنی. این وبینار درباره فرار کردن نیست، درباره طراحی کردنه. گاهی فقط کافیه چند منبع جدید وارد زندگیت بشه. چند کتاب، چند معلم، چند دوست جدید، چند آدم یا کانال متفاوت، چند گفتگو که قبلا وجود نداشتن. چون ذهن برای رشد به ورودی جدید نیاز داره و وقتی ورودی ها عوض میشن، کم کم خروجی ها هم تغییر میکنن و این بخش ما رو به یکی از مهمترین قوانین تغییر میبره. قانونی که خیلی از آدم ها اصلاً بهش توجه نمیکنن. محیط همیشه قوی تر از انگیزه است. انگیزه میتونه چند ساعت دوام بیاره، چند روز دوام بیاره، شاید حتی چند هفته. اما محیط هر روز حضور داره، هر ساعت حضور داره و هر روز داره روی تصمیم‌های ما اثر میذاره. به همین خاطر آدم‌های باهوش فقط روی ارادهشون حساب نمی‌کنن. محیطشون رو طوری میچینن که راحت‌تر بشه تصمیم درست گرفت و تصمیم اشتباه سخت‌تر بشه. حالا سوال مهم اینه: اگر هویت روی توجه اثر میذاره و محیط هم روی توجه اثر میذاره، پس اصلاً توجه ما چطور کار میکنه؟ چرا بعضی آدم‌ها فرصت‌ها رو می‌بینن و بعضی‌ها از کنار همون فرصت‌ها رد میشن؟ و این دقیقاً ما رو وارد مرحله سوم این وبینار میکنه، مرحله توجه. خب، حالا میرسیم به مرحله سوم، یعنی توجه. و اغلب بدون اینکه بدونی، بخش بزرگی از کیفیت زندگیت به همین موضوع وابسته است. اینکه به چی توجه میکنی و به چی توجه نمیکنی. جالبه که در همین لحظه هزاران اتفاق اطراف تو در حال رخ دادنه. صدها صدا، صدها تصویر، صدها اطلاعات مختلف. اما تو فقط بخش کوچیکی از اونها رو میبینی.
و این کاملا طبیعیه، چون مغز نمیتونه به همه چیز توجه کنه و ناچار انتخاب کنه. ولی مغز به طور تصادفی انتخاب نمیکنه. بیشتر اوقات بر اساس چیزی انتخاب میکنه که براش مهمه یا چیزی که فکر میکنه مهمه. برای همین اگر تصمیم بگیری یه اتومبیل خاص بخری، ناگهان اون ماشین رو همه جا میبینی. اگر وارد یک حوزه جدید بشی، ناگهان اخبار، آدمها، فرصتها و اطلاعات مربوط به همون حوزه رو بیشتر میبینی. باز هم نه چون دنیا عوض شده، چون توجه تو عوض شده. و اینجاست که میفهمیم خیلی وقتها فرصتها وارد زندگی ما نمیشن. ما شروع میکنیم به دیدن فرصتهایی که قبلا هم وجود داشتن ولی ما متوجهشون نبودیم. و این تفاوت خیلی بزرگیه، چون بیشتر آدمها منتظرن دنیا تغییر کنه، در حالی که گاهی فقط کافیه زاویه نگاهشون تغییر کنه. حالا این سوال مهم که چرا دو نفر وارد یک شرایط مشابه میشن اما یکی فرصت میبینه و دیگری مشکل؟ چرا یکی امکان رشد میبینه و دیگری فقط محدودیت میبینه؟ چون توجه ما مستقل از هویت و محیط عمل نمیکنه. هویت روی توجه اثر میذاره، محیط هم روی توجه اثر میذاره و بعد توجه شروع میکنه به جمع‌آوری مدرک برای اثبات یک باور. و این دقیقاً همون چرخه‌ایه که زندگی خیلی از آدم‌ها رو میسازه. هویت روی توجه اثر میذاره، توجه مدرک جمع میکنه، مدرک هویت قبلی رو تقویت میکنه و دوباره همین چرخه تکرار میشه. برای همین اگر باور داشته باشی که دنیا پر از فرصته، معمولاً فرصت‌های بیشتری پیدا میکنی. و اگر باور داشته باشی هیچ فرصتی وجود نداره، معمولاً شواهد بیشتری برای همون پیدا میکنی. این نه به خاطر جادو اتفاق میفته و نه به خاطر قانون جذب، به خاطر نحوه کار کردن توجه. اما اینجا یه خطر وجود داره، خطری که خیلی از آدم‌ها متوجهش نمیشن. اگر توجهت رو مدیریت نکنی، یه نفر دیگه این کار رو راحت برات انجام میده. شبکه‌های اجتماعی، رسانه‌ها، اخبار، تبلیغات و هر کسی که برای جلب توجه تو رقابت میکنه. توجه در واقع یکی از با ارزش‌ترین دارایی‌هاییه که به تو تعلق داره و هر جا بره انرژی، زمان و در نهایت بخشی از زندگیت هم همونجا میره. و این ما رو به یک سوال مهم میرسونه. حالا که میدونیم این دارایی تا این حد ارزشمنده، چطور باید ازش محافظت کنیم؟ و مهمتر از اون، چطور باید اون رو در مسیری قرار بدیم که به جای تقویت هویت قدیمی، هویت جدید ما رو تثبیت کنه؟ اینجا وارد یکی از بزرگترین تله‌های ذهن میشیم. تله جمع کردن اطلاعات. خیلی‌ها فکر میکنن چون دارن یاد میگیرن، دارن جلو میرن، در حالی که این دوتا یکی نیست. یاد گرفتن با جلو رفتن فرق داره. تو میتونی 10 کتاب بخونی، 20 دوره ببینی و 50 ساعت ویدیو تماشا کنی، ولی هنوز سر جای قبلی در جا بزنی. چون دانش تا وقتی وارد عمل نشه، زندگی رو تغییر نمیده. یه چیزو یادت باشه، هر چیزی که یاد میگیری باید خیلی زود وارد چرخه رفتار بشه. نه ماه بعد، نه سال بعد، همین هفته. میدونی چرا؟ چون ذهن عاشق اینه که احساس پیشرفت رو با خود پیشرفت اشتباه بگیره. وقتی یه کتاب خوب میخونی یا یه ویدیوی خوب میبینی، حس میکنی رشد کردی. اما سوال اینه، واقعاً چی تغییر کرده؟ اگر رفتار تغییر نکرده، هنوز چیزی عوض نشده. حالا میرسیم به تله دوم، یعنی پریدن از این شاخه به اون شاخه. امروز یک روش، فردا یک ایده، هفته بعد یک آموزش جدید، ماه بعد یک هدف جدید و نتیجه هیچ کدوم به اندازه کافی ادامه پیدا نمی‌کنن. اینو یادت باشه، بیشتر موفقیت‌ها از پیدا کردن بهترین مسیر به دست نمیان، از ادامه دادن یک مسیر به دست میان. خیلی‌ها هر ماه از نو شروع می‌کنن، اما قبل از اینکه نتیجه ظاهر بشه، مسیر رو تغییر میدن و به همین خاطرم هیچ وقت اثر کارهاشون روی هم جمع نمیشه. و حالا تله سوم، یعنی وابستگی به انگیزه. این یکی خیلی خطرناکه، چون منطقی به نظر میرسه. آدم میگه وقتی انگیزه داشته باشم شروع میکنم، وقتی حالم خوب باشه شروع میکنم، وقتی شرایط بهتر بشه شروع میکنم. اما یه چیزو بدون، آدم‌های موفق منتظر انگیزه نمیمونن. اول حرکت میکنن، بعد انگیزه به سراغشون میاد. چون عمل انگیزه تولید میکنه. اما انگیزه همیشه عمل تولید نمیکنه.
برای همین اگر منتظر بهترین زمان بمونی، ممکنه سالها منتظر بمونی. حرکت کن، کوچیک شروع کن، اما حرکت کن. و این ما رو به آخرین اشتباه بزرگ این بخش میرسونه. نداشتن افق زمانی. خیلی ها کاری رو شروع میکنن و بعد از چند روز نتیجه میخوان. چند هفته میگذره، نتیجه میخوان. چند ماه میگذره، باز هم نتیجه میخوان. و وقتی نتیجه سریع ظاهر نمیشه، فکر میکنن مسیر اشتباه بوده. در حالی که خیلی وقتها هنوز زمان کافی نگذشته. بعضی بذرها سریع رشد میکنن، بعضی ها دیرتر. اما هر دو به زمان نیاز دارن. برای همین عجله نکن. هر هفته مسیرت رو عوض نکن. هر ماه از نو شروع نکن. و مهمتر از همه، اجازه بده زمان کار خودش رو انجام بده. حالا یه لحظه به همه چیزهایی که تا اینجا گفتیم نگاه کن. هویت، محیط، توجه و اشتباهاتی که میتونن سالها آدم رو در یک نقطه نگه دارن. اگر یه وجه مشترک بین همه اینها وجود داشته باشه، اون یک چیزه: تکرار. هویت با تکرار ساخته میشه. محیط با تکرار روی ما اثر میذاره. توجه با تکرار جهت پیدا میکنه. و حتی اشتباهات ما هم با تکرار قدرتمند میشن. برای همین شاید مهمترین سوال این نباشه که امروز چه کاری انجام میدی. سوال مهمتر اینه: فردا هم انجامش میدی؟ هفته بعد هم انجامش میدی؟ ماه بعد هم انجامش میدی؟ چون زندگی بیشتر از تصمیم‌های بزرگ به تصمیم‌های تکرار شونده وابسته است. همون تصمیم‌های کوچیکی که اغلب کسی بهشون توجه نمی‌کنه. 5 دقیقه مطالعه، 10 دقیقه یادگیری، 1 انتخاب بهتر، 1 حواس پرتی کمتر، 1 ساعت تمرکز بیشتر. همینها در طول زمان روی هم جمع میشن. من تلاش کردم این وبینار تا حد ممکن کوتاه و فشرده باشه. اما بعضی از این بخش‌ها بدون توضیح کافی درست جا نمی‌افتادن. چون هدف ما فقط انگیزه دادن نبود. هدف این بود که بفهمی چرا بعضی الگوها سالها در زندگی آدم تکرار میشن. چرا بعضی تغییرها دوام میارن و بعضی نه. و چرا گاهی مشکل اصلی کمبود اطلاعات نیست. اما این فقط نیمه اول ماجراست. تا اینجا فهمیدیم چه چیزهایی زندگی ما رو شکل میدن. فهمیدیم هویت چطور ساخته میشه. محیط چطور روی ما اثر میذاره. و توجه چطور میتونه مسیر زندگی ما رو تغییر بده. اما هنوز به یک سوال مهم جواب ندادیم. حالا که اینها رو میدونیم، دقیقاً چطور ازشون استفاده کنیم؟ چطور یک سیستم جدید بسازیم؟ چطور رشد رو قابل تکرار کنیم؟ و چطور از دانستن به ساختن برسیم؟ برای همین بین این وبینار و وبینار بعدی کمی فاصله میذاریم. نه برای اینکه فقط اطلاعات بیشتری جمع کنی، بلکه برای اینکه فرصت داشته باشی تمرین‌هایی که گفتیم رو با سرعت خودت شروع کنی. الگوها رو ببینی، محیطت رو بررسی کنی و توجهت رو آگاهانه تر مدیریت کنی. و بعد در وبینار بعدی سراغ ساختن سیستم میریم. جایی که همه این قطعه ها کنار هم قرار میگیرن و مسیر از شناخت شروع میشه و به عمل میرسه.